بیمار رو ببرید اتاق عمل. کجا میبرید؟ کجا میبرید بچه‌مو؟ کجا میبرید بچه‌مو؟ آقای دکتر چیزی برای نگرانی نیست؟ به نظر میرسه آسیب جدی دیده. داریم میبریمش اتاق عمل. شما به فکر خون باشید. باشه آقای دکتر، پسرم که چیزیش نمیشه، زندگیش که توی خطر نیست. براش نه؟ دعا کن. حالش خوب براش میشه دعا مگه کن. نه؟ فقط دعا باشه کن. باشه. ببین آقای دکتر، پسرم زنده بمونه. اون باید زنده بمونه.